کربلای همین الانش همین غزه است و همین سیاه لشکری که الان داره میاد خودش اسرائیل رو نابود میکنه، نمیخواد دیگه خودمون بریم و این مسیر با امید خدا، با امید حق علیه باطل همیشه روز به روز داره پررنگتر میشه و انشالله یه روزی برسه که نابودی اسرائیل و تمامی همدستانش انشالله. زنده باد. ممنونتونم. سید خدشکن روایتگر مقاومت.